مو شما در زندگی خو، در زندگی های خو، در زندگی های اجتماعی خو، در زندگی فردی خو، در زندگی خانگی خو مو باید امام وقت را باید بیریم. امام وقت را باید بیریم. اگر امام در زندگی از مو شما قرار گرفت، اگر امام در زندگی از مو شما آمد، بسیاری از مسائل های فرهنگی از مو، بسیاری از مسائل های اجتماعی از مو، بسیاری از مسائل های سیاسی و اقتصادی از مو حل میشه. خانه ها جنگ ها کم میشه، جنگ و جدل ها دمنی خانه ها کم میشه. امام اگر لمس شنه، اگر امام صحیح معنی دمنی خانه ها درک شنه. و ما در خدمت شما عزیزان گرامی گفتم که حضرت زینب کبرا سلام الله علیها را که توخ کنی منه حادثه عاشورا انسان میبینه که ای بزرگوار، ای دختر علی مرتضی، دختر حضرت زهرا سلام الله علیها یک روح بلندی کی داشت. و امام حسین علیه السلام قبل از رفتن در میدان و در شام عاشورا، در عصر عاشور یعنی شب عاشور، دستای خو برای سینه حضرت زینب سلام الله علیها میله تا او آرامش و او سکون را حضرت زینب احساس کنه و او از وجود مبارک امام وقت خو یعنی امام حسین علیه السلام روشی بلند چونه که مو در سفر زینب کبرا در بعد از شام غریبا یا در شام غریبا مو مینگرنی روح بلند ملکوتی حضرت زینب را. و ای زیر سایه امام علی مقام بود، زیر سایه امام وقت خوب بود. و امیتر دیگه یاران با وفا، حتی جوانان بنی هاشم زیر پرچم امام حسین علیه السلام اینها زندگی کردن، زیر پرچم امام وقت خو اینها قربانی دادن و فداکاری کردن، جانثاری کردن. مو شما هم نیاز داریم عزیزان من که مو هم در زندگی خو امام زمان علیه السلام را باید بهیریم. در خدمت شما ما عزیزان من، برادران من، ویدیوها هستن، تقریبا 9 ویدیو امروز که شب دهم است. این ویدیوز را شما در منی از پیج یا از منی آی دی توخ کنین که بنده حقیر تمام هم و غم، تمام نکات ما امی بود که مو ولایت را بشناسیم، مو امام را بشناسیم، مو معرفت امام را باید درک کنیم. البته امام فقط درکشی به ازینیه که مو یک عزاداری کنیم یا ماتم کنیم یا گریه کنیم، نه زانی من، بلکه او نگاه توحیدی امام حسین علیه السلام را بوری در منی کربلا پیدا کنیم، بوری خطبه هایش را توخ کنیم، برای خطبه هایش فکر کنیم، برای خطبه هایش دقت کنیم تا مو شما او زندگی توحیدانه ای را که ابا عبدالله علیه السلام اختیار کرده بود و او سفر عشق را که به طرف خداوند متعال او اختیار کرد در سرزمین کربلا و در طول از مدینه تا مکه، از مکه تا کربلا سرزمین چیرا و در آخرین لمحات حتی در زخمیا امام علی مقام از زخمیا بسیار شده بود. اونجا مو میگنی که امام وقتی از مو که توحید که خدا رابطهش محکم بود و رابطهش بسیار قوی بود. لذا مو هم باید زیر پرچم امام، زیر پرچم امام زمان علیه السلام او توحیدانه زندگی را مو شما هم باید اختیار کنیم، مو شما باید ادابت کنیم و امام خور نیلی که امام از مو نالا باشه، امام از مو ناراض باشه و در محضر پروردگار عالم امام علی مقام شرمنده باشه از خاطر گناه های از مو. امیدوار هستم که عزیزان من، برادران من، که مو شما واقعا از شیعان علی ابن ابی طالب جور شنیم و از پیروان واقعی امام زمان علیه السلام مو شما باشیم و حرکت کنیم به طرف خدا زیر پرچم توحید، زیر پرچم امام و پرچم توحید را مو شما باید بگیریم. لذا ما در خدمت شما عزیزان محترم امادم ولایت مداری ابوالفضل عباس را ما در خدمت شما گفتم که حضرت عباس چطور ولایت مداری و ولایت پذیری را در منی کربلا به نمایش گذاشت و همیتر دیگه یاران با وفایشی چطور ولایت مداری را به نمایش گذاشت عزیزان من. متوجه باشیم، باید متوجه باشیم. لیکن چیزی که مو در خدمت شما ایرم گفتم، مو اگر کد امام میخواه آشتی کراو کنه، مو اگر میخواه کد امام نزدیک شنیم و مجذوب امام زمان علیه السلام قرار بگیریم، چاره بجز اینی است که مو شما ترک گناه کنیم.
ما ترک گناه کنیم. ما باید گناه شناسی را برایش زیاد کار کنیم. ما شما باید آثار گناه شناسی گناه را باید برایش زیاد توجه بدیم. ما شما باید در زندگی خو یک زندگی سالم دور از گناه داشته باشیم. خدای نخواسته نباشه که در ملک استرالیا ما شما در گناه ها مبتلا باشیم، ما شما در معصیت ها که است مبتلا باشیم، ما شما در معصیت مبتلا باشیم. یک برنامه هایی برای خانواده خو، یک برنامه هایی برای فامیلی خو، یک برنامه هایی برای امزو سوسایتی خو و محله خو و معاقلی خو از نگاه دین و از نگاه اسلام ما باید داشته باشیم. یک برنامه های مذهبی باید داشته باشیم که نو نسل ازمو، نوجوان ازمو، اولاد های ازمو د او ماحول، د او فضا و د او اتماسفیر و د او سرکمستنسز اونها بهتنه امو فرهنگ دینی خو، امو فرهنگ مذهبی خو را اونها حفظ کنه و از او دور نشنه. خدای نخواسته. این پیغام عاشورا نمیه. ما کاری کنیم که اولادهای ازمو، نو نسل ازمو نسبت به امام وقت خو اساس باشه، نسبت به امام زمان خو اساس باشه و کد امام خو دوستی کنه و کد امام خو رفاقت کنه، کد امام رفیق امام خو باشه. این برنامه ها رو شما نیاز داریم. لیکن متاسفانه ما میگرنیم عزیزان من، برادران من، که در خدمت شما عزیزان گفتم که امروز ما میخوایم خلاصه تمام تقاریر بگم. ما شما دیدیم که ما شما میگرنیم و خود مشاهده مونم که در مجالس ابو عبدالله علیه السلام هزارها مجالس ما گوش مونیم، هزارها مجالس گوش کردیم، هزارها تقاریر ما گوش کردیم، گریه کردیم، زاری کردیم گیر پروردگار عالم. لیکن او بیداری و او امامی که قیام کرد برای ازی که وجدان های از ما بیدار شونه، ما او را درک نتنستیم، ما شما او را نتنستیم من وجود خو او را اپلای کنیم، من وجود خو ما او را نافذ کنیم یا اجرا کنیم، من وجود خو اجرا کنیم. امام حسین علیه السلام در آخرین لمحاتی که در میدان کربلا به تنهایی تنها مانده بود، به تنهایی آمد در روی آسمان نگاه کرد، دست راست نگاه کرد، دست چپ نگاه کرد و ای کی را صدا زد؟ و ای امی عباس علمدار را صدا زد و امی ابن مسلم ابن اوسجه را صدا زد، حر را صدا زد، علی اکبر را صدا زد. به خاطر چی؟ به خاطر ازی که خبر بود که ای یاران با وفایشی اگر زنده مو بود امروز امام ایت تنها نمومد. و شما از این دایرکشن باید اصحاب با وفای امام حسین علیه السلام را زندگیش برای خو مو ایدیال قرار بدیم و از علما بخوایم، از خطبا بخوایم که خصوصیات اصحاب یاران با وفای امام حسین علیه السلام را برای ازمو شما بازگو کنه. بازگو ای خلاصه ای که ما میخواستم بگم اینی بود از زنی من که تمام درس عاشورا، تمام حرکت امام عاشورا و اهداف شی ای بود که ولایت را میخواست زنده کنه، میخواست امامت را باید زنده کنه و امامی که حق شی بود خلافت و از طریق خلافت انسان ها را میخواست به طرف کمال ببره، به طرف معنویات ببره، به طرف خدا ببره. او دو زمان کم رنگ شده بود یا از بین رفته بود. بسیار کم تعداد که ما دیدی در سرزمین کربلا اینها 100 نفر زیاد 120 نفر همراه امام بودن و یاری کردن امام را، لیکن بسیار زیاد تعداد در روی بروی امام اینا قرار گرفتن. عزیزان من، ما شما هم باید این نکته را توجه کنیم که اگر خدای نخواسته امام علی مقام ازمو، امام زمان ازمو اگر ظهور کرد نشنه که تقریبا لاکها صدها هزار نفر در مقابل امام قرار بگیره و ما هم باید در مقابل امام قرار بگیریم. و دنیا چون قانون نظام کاز اند افکت است، اگر مو اعمال مو در طول زندگی اگر در گناهات تیر شد، اگر در معصیت تیر شد، اگر در دنیا پرستی تیر شد، اگر در مسائل بیخبری از آخرت تیر شد، از خدا بیخبر باشیم، غافل باشیم، از مرگ و قیامت مو بیخبر باشیم، بسیار زیاد احتمال شی است عزیزان من، برادران من، که مو در وقت ظهور اگر انشاءالله که اگر زنده باشیم مو در مقابل امام قرار میگیریم. لذا باید بسیار دقیق بود نسبت به اعمال خو، نسبت به کردار خو، نسبت به رفتار خو که مو درو یک قدم که درو بالمونی، یک حرکتی که درو مو بالمونی، حرکتی که درو مونی، اینها برای اسکی است، برای خدا است، برای امام زمان است، برای اسکی، برای خودنمایی است، برای ریاکاری است، برای چی است زنی من، برادرانی من؟ ما باید توجه داشته باشیم. شما تو خینمی زندگی رو ما میخوایم من یک بریکیج
عرض کنم امی زندگی که انسان مونه تقریبا 60 سال 70 سال و اوریج عمرم بسیار کم شده در دنیا، مو امی نصفی از زندگی خوره از او قدرم کمتر، شاید 5 سال 6 سال را اگر نان و خوراک و زندگی کاروبار را اینا را بدی 5 سال یا 4 سال ممکنه که ما شما طرف از خود توجه میدیم. لیکن مؤمنی که زیرک است، مؤمنی که هوشیار است، امزی 6 سال زندگی خو استفاده مونه و برکت منشی پروردگار عالم این زمانی 6 سال 70 سال زندگیشی میگنی برای دین، برای اجتماع، برای معاشره خو چقدر این خدمات انجام میده که بعد از مرگم مردم شیره یاد مونه. مو این زندگی را باید اداپت کنی و این زندگی را اختیار کنی، نه یک زندگی که شب روشنه و فقط و فقط در فکر شکم خو باشی، در فکر هوا و هوس خو باشی، در فکر جنسی مسائل باشی، در فکر فقط اولادهای خو کسته باشی. لذا پیغام عاشورا امسال ایره یادداشت کنی نزانی من برادرانی من، ایره یادداشت کنی که امسال پیغام عاشورا یعنی زمین ساز ظهور امام زمان علیه السلام. بس مچر تاکید منم برای زی مسئله، برای ولایت پذیری و ولایت مداری و عاشورا رابطهشی به خاطر ازی که راه نجات بشریت، راه نجات تشیع، راه نجات انسان ها دازی است که باید زیر پرچم اهل بیت علیه السلام زندگی کنه و مسائل فردی و اجتماعی خود پیش ببره. این پیغام عاشورا بود امسال، بلکه هر سال باید مطرف از این نکته توجه بدیم. به خاطر چی؟ به خاطر ازی که امی خاندان میتونه مو شما را در طرف کمال ببره. حتی ایر بگم که در دنیا امن اینمی خاندان هم میتونه که مو برای سیره شی، برای اقوال شی، برای کلام های نورانی شی اگر مو عمل کنی و در خانه های خو اینا را پیاده و جاری کنیم و بگی که مو منهای اهل بیت مو زندگی مو صفر است، مو زندگی مو هیچی است. والله بالله اگر مو زندگی از مو زندگی اهل بیتی جور شد، زندگی از مو زندگی امام زمانی جور شد، زندگی از مو زندگی امام علی علیه السلام جور شد و خواهرای عزیز از مو زندگیشی همون نمونه شی، ایدئال شی، الگوی شی، اگر زینب کبرا قرار بگیره باور کن بسیاری از مسائل های معنوی و مسائل مادی حل میشونه. مشکلات برای انسان مایا، ناجوریا برای انسان مایا، انسان بی صبری نمونه. این پیغام عاشورا بود و این پیغام امسال از نگاه از ما امی بود. ولایت امام زمان و ما در خدمت شما ازان گفتم که ما یک دو عمل دمزی طول نوروز ما گفتم که امروز دوباره اینها را ما درو تکرار منم، شاید بعضی از افرادها نبودن و اینها بریزی عمل کنه که انشالله ام مشکلات حل میشه، مشکلات خانگی حل میشه، مشکلات اقتصادی حل میشه، مشکلات ناجوری حل میشه. یک عمل که بسیار زیاد ضروریه و علما میگه او یکی 100 مرتبه روزانه مو شما باید بگی اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم و این 100 صلوات را که عجل فرجهم در مختلف تایم که است انسان ذکر کنه و بگه. مثلا صبح اگر دادنشی گفت چشت 20 نشی بگه و امیتر پیشین 20 دیگهش بگه، تقسیم بندی کنه در طول روز خو هم صلواتی که برکت داره و مشکلات انسان هر حل مونه و علما و بزرگا و عرفا از اهمیت صلوات را برای رفع و دفع مشکلات بسیار زیاد تاکید مونه. اگر مگه مشکلات بری تو اماد سیل از صلوات را در خانه خورا بندز مشکلات تستو حل میشه و خداوند متعال برای تو توجه مونه. و ساس چی بگم که و عجل فرجهم، خدای امام زمان از مو رکسته فرج شر نزدیک کو، ظهور شر نزدیک کو، این خود چی سبب میشه که مو د یاد امام زمان علیه السلام باشی و وقتی که مو د یاد امام زمان علیه السلام بودی بسیاری از گناه ها رو مو انجام نمیدی، کینه مو کد نسبت به کس نمونی، دو برار ما بین خو کینه دیگه ختم میشه. بابا کد بچه کینه شکسته ختم میشه، مادر کدی بچه کینش ختم میشه، خسر مادر کد بیری کینش ختم میشه. چرا؟ چون که در مقابل شی امام زمان علیه السلام قرار میگیره، در خانهش امام زمان علیه السلام. این عمل را عزیزان من برادران من حتما انجام بدین و سختم نیست. این عمل را اگر شما عزیزان انجام بدین در طول روز درو نانم مخرین، درو کارهای خانه را درو منین، خانم ها خواهرای که این عمل خانه کار مون درو پیاله مشه، ظرف مشه درو اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم بخانه شیره. و اگر یک عمل دیگه ای که ما در خدمت شما گفتم و بزرگان و علما و عرفا که زیاد تاکید منه او یمیه که دعای عهد را هم 40 روز ما شما باید بخوانید، در زندگی خود باید این جاری کنیم
دعای عهد بزرگا ایره مگه که اگر دعای عهد را ما 40 روز بخوانم، ما ظهور امام زمان را اگر درکم نکنم، در مسئله رجعت که یکی از اعتقادات از مو شیعه و امامیه هست که امام دوباره مایا، امام زمان علیه السلام بعد از ظهور که شهید میشه دوباره مایا، اونجا مو امام زمان علیه السلام را مو درک منی وجود مبارک پاک عزیز و از امام عزیز خوره. لذا این دو چیز را باید مو شما زیاد برایشی تاکید کنیم، یعنی زیاد برایشی تاکید کنیم و ایره در زندگی خو عملی جامعه پهناو کنیم و در زندگی عملی طور پر بایریم.